نام خالق هستی، لنگویج بادی، زبان بدن، فصل 3، پارت 2. 4. لبخند زدن و نگاه کردن به بالا و گوشه. در این نوع لبخند زدن سر به سمت پایین و یک طرف میچرخد، در حالی که فرد با لبخندی با لبهای کشیده به بالا نگاه میکند. فردی که لبخند میزند جوان، بازیگوش و مرموز به نظر می رسد. این لبخند دلپذیر همواره مورد پسند مردان است، زیرا وقتی زنان این کار را می کنند احساسات والدانه مردان برانگیخته می شود و باعث می شود که مردان بخواهند از زنان حمایت و مراقبت کنند. این یکی از لبخندهایی است که پرنسس دایانا از آن استفاده می کرد تا در همه جا قلب مردم را تسخیر کنند. این لبخند باعث شد مردان بخواهند از او محافظت کنند و زنان بخواهند شبیه به او شوند. این همان لبخندی است که شاهزاده ویلیام از آن استفاده کرد و نه تنها محبت مردم را جلب کرد، بلکه آنها را به یاد دایانا انداخت. 5. پوزخند. رئیس جمهور جورج بوش همیشه لبخندی دائمی بر چهره داشت. ریل بروتزل دریافت که این لبخند از نظر مردم طبقه متوسط بیشتر در آتلانتا، لوئیزویل، مفیسیل، نشویل و قسمت زیادی از تگزاس معمول است. بوش اهل تگزاس است. آنها بیشتر از سایر آمریکایی ها لبخند میزنند و در نتیجه در تگزاس اگر کسی لبخند نزند از او میپرسند آیا از چیزی عصبانی هستی؟ در حالی که در نیویورک ممکن است از فردی که لبخند میزند بپرسند موضوع خنده‌داری هست؟ رئیس جمهور جیمی کارتر هم اهل جنوب بود و همیشه لبخند میزد. این حرکت مردم شمال را نگران کرد، زیرا آنها می ترسیدند که او چیزی بداند که آنها نمی دانند. به طور مداوم لبخند بزنید و این گونه همه کنجکاو خواهند شد که به چه چیزی فکر می کنید. چرا خنده بهترین داروست؟ همانند لبخند، هنگامی که خنده به بخشی دائمی از هویت شما تبدیل شود، دوستان زیادی را به سمت شما جذب می کند و سلامتی را بهبود می بخشد و عمر را طولانی می کند. وقتی می خندیم هر عضوی از بدن به نحوی مثبت تحت تاثیر قرار می گیرد. تنفس ما سریعتر می شود و همین مسئله به دیافراگم، گردن، معده، صورت و شانه ها تأثیر می گذارد. خندیدن میزان اکسیژن خون را افزایش می دهد که نه تنها به گردش خون کمک می کند و آن را بهبود می بخشد، بلکه رگ‌های خونی نزدیک به سطح پوست را منبسط می کند. به همین دلیل است که وقتی افراد می خندند صورتشان قرمز می شود. علاوه بر این خنده می تواند ضربان قلب را کاهش دهد، عروق را بازتر کند، اشتها را تحریک کند و باعث کالری سوزی می شود. هانری روبشتاین متخصص مغز و اعصاب دریافت که 1 دقیقه خندیدن شدید 45 دقیقه آرامش کامل به همراه دارد. پروفسور ویلیام فرای در دانشگاه استنفورد گزارش داد که 100 بار خندیدن معادل با تمرین هوازی از جمله 1 جلسه 10 دقیقه‌ای قایق سواری است. از نظر پزشکی به همین دلیل است که خنده برای شما مفید است. هرچه پیرتر می شویم جدیت بیشتری نسبت به زندگی پیدا می کنیم. 1 بزرگسال به طور متوسط روزانه 15 بار می خندد. 1 کودک پیش دبستانی به طور متوسط 400 بار می خندد. چرا باید خنده را جدی بگیریم؟ تحقیقات نشان می‌دهد افرادی که می‌خندند یا لبخند می‌زنند حتی وقتی که به طور خاصی احساس خوشحالی نمی‌کنند در نیمکره چپ مغز مناطق شادی ایجاد می‌کنند که بر اثر فعالیت الکتریکی موجی از شادی ایجاد می‌کنند.
ریچارد دیوستن، استاد روانشناسی و روانپزشکی در دانشگاه وینکانسن در میودسن، در یکی از مطالعات بیشمار خود افراد مورد آزمایش را به الکتروکاردیوگرافی وصل کرد تا فعالیت امواج مغزی آنها را اندازه‌گیری کند و در همان حین به آنها فیلم‌های خنده‌دار نشان می‌داد. لبخند زدن باعث می‌شود که مناطق شادی آنها به طور وسیعی تحریک شوند. او ثابت کرد که لبخند و خنده عمدی فعالیت مغز را به سمت شادی خود به خودی سوق می‌دهد. آرنیکن، استاد روانشناسی در دانشگاه کارولینای شمالی، کشف کرد که شوخ طبعی تأثیر مثبتی در مقابله با استرس دارد. کن آزمایشی با افرادی که علائم اولیه افسردگی را نشان داده بودند انجام داد. طی یک دوره 3 هفته‌ای 2 گروه فیلم‌هایی تماشا کردند. گروهی که فیلم‌های کمدی تماشا کرده بودند نسبت به گروهی کنترلی که فیلم‌های غیر کمدی تماشا کرده بودند علائم پیشرفت بیشتری بروز دادند. وی همچنین دریافت افرادی که جراحتی دارند بیشتر از افرادی که هیچ زخمی ندارند اخم می‌کنند. اگر متوجه شدید که زیاد اخم می‌کنید، تمرین کنید تا هنگام صحبت کردن دست خود را بر روی پیشانی بگذارید تا این عادت را ترک کنید. چرا ما میخندیم و صحبت میکنیم اما شامپانزه ها این کار را نمی کنند؟ رابرت پریوئن، استاد روانشناسی در دانشگاه مریلند، دریافت که خنده انسان با گونه‌های نزدیک به آن متفاوت است. صدای خنده شامپانزه ها مانند نفس زدن است که بعد از دم و بازدم صدایی ایجاد می شود. همین تناسب بین چرخه تنفس و بیرون دادن صدا است که صحبت را برای بسیاری از نخستی ها غیر ممکن می کند. هنگامی که بشر راه رفتن به طور ایستاده را شروع کرد، بالاتنه بدن را از تحمل وزن خلاص کرد و به آنها این امکان را داد که کنترل بیشتری بر تنفس داشته باشند. در نتیجه انسان‌ها می توانند نفس را رها کنند و سپس آن را تعدیل کرده تا زبان و خنده تولید کنند. شامپانزه ها می توانند مفاهیم زبانی داشته باشند اما از نظر فیزیکی نمی توانند صداهای زبان را تولید کنند و از آنجا که ما با قامت راست راه می رویم برای ایجاد صداهایی از جمله گفتار و خنده آزادی بیشتری داریم. چگونگی بهبود بخشی خنده؟ خنده باعث تحریک مسکن‌های طبیعی بدن و تقویت کننده‌های حس خوب از جمله اندورفین می شود که به تسکین استرس و بهبود بخشیدن به بدن کمک می کند. هنگامی که پزشکان بیماری ناتوان کننده جمود مفاصل را در نورمن کایزن تشخیص دادند، گفتند که دیگر نمیتواند به او کمک کند و او قبل از مرگ با دردی طاقت فرسا زندگی خواهد کرد. کایزن وارد اتاق هتل شد و تا آنجا که میتوانست فیلم کمدی و خنده‌دار کرایه کرد. فیلم برادران مارکسس، هواپیما و 3 دزد دریایی و غیره. او آن فیلم ها را بارها و بارها تماشا می کرد و تا آنجا که می توانست با صدای بلند می خندید. بعد از 6 ماه خنده درمانی خود خواسته، پزشکان با دیدن این که بیماری او به طور ناگهانی بهبود یافته است شگفت زده شدند. بیماری از بین رفته بود. این نتیجه شگفت‌انگیز منجر به انتشار کتاب کایزمن به نام تشریح یک بیماری و شروع تحقیقات گسترده در مورد عملکرد اندورفین شد. اندورفین ها مواردی
شیمیایی هستند که هنگام خندیدن از مغز آزاد می شوند. آنها ترکیب شیمیایی مشابه مورفین و هروئین دارند و ضمن ایجاد سیستم ایمنی بدن تأثیر آرام بخشی بر آن دارند. این مسئله توضیح می دهد که چرا افراد خوشحال به ندرت بیمار و ناتوان می شوند، اما افراد قرقرو اغلب بیمار به نظر می رسند. آنقدر بخندید تا اشکتان در بیاید. خنده و گریه از نظر روانشناختی و فیزیولوژیکی ارتباط تنگاتنگی دارند. به آخرین باری فکر کنید که شخصی برای شما لطیفه‌ای تعریف کرد و آنقدر خندیدید که نمی توانستید خود را کنترل کنید. بعد از آن چه احساسی داشتید؟ احساس لذت بخشی تمام وجود شما را فرا گرفته بود. اینطور نیست؟ مغز شما اندورفین آزاد کرد و همین باعث شد حسی به شما دست بدهد که در اوج بودن طبیعی توصیف می شود و همان تجربه است که افراد معتاد هنگام مصرف مواد تجربه می کنند. افرادی که با خندیدن در شرایط سخت زندگی مشکل دارند اغلب به مواد مخدر و الکل رو می آورند تا به همان احساسی برسند که اندورفین با خندیدن در آنها ایجاد می کند. الکل باعث بیخیالی می شود و به فرد اجازه می دهد تا بیشتر بخندد و همین مسئله باعث ترشح اندورفین می شود. به همین دلیل است که بیشتر افراد با نوشیدن الکل بیشتر می خندند، در حالی که افراد ناراحت، ناامیدتر یا حتی خشنتر می شوند. افراد الکل می نوشند و مواد مخدر مصرف می کنند تا احساسی که افراد شاد به طور طبیعی به دست می آورند را تجربه کنند. پاول اکمن دریافت که یکی از دلایل جذب شدن ما به چهره‌های خندان و شاد این است که آنها می توانند بر سیستم عصبی خود مختار تأثیر بگذارند. شما با دیدن چهره‌های خندان لبخند می‌زنید و این مسئله باعث آزاد شدن اندورفین در بدن ما می شود. اگر شما با افراد ناراضی و ناراحت محاصره شده باشید، احتمالاً حالات آنها را تقلید می کنید و افسرده یا عبوس می شوید. کار در یک محیط ناخوشایند برای سلامتی شما مضر است. لطیفه ها چگونه عمل می کنند؟ مبنای بیشتر لطیفه ها این است که در لحظه حساس اتفاق فاجعه بار یا دردناکی برای کسی رخ می دهد. در حقیقت پایان غیر منتظره مغز ما را می ترساند و ما با صداهای شبیه به صدای شامپانزه ها که دیگران را از خطری قریب الوقوع آگاه می کند می خندیم. حتی با اینکه آگاهانه می‌دانیم که این لطیفه ها رویدادهای واقعی نیست. خنده ما اندورفین را برای آرامش بخش به ما آزاد می کند، به طوری که انگار آن لطیفه رویدادی واقعی است. اگر این رویداد واقعی بود ممکن بود به گریه بیفتیم و بدن هم اندورفین خود را آزاد کند. گریه اغلب بعد از خندیدن اتفاق می افتد و به همین دلیل است که در یک بحران عاطفی جدی مانند شنیدن خبر مرگ کسی، شخص نمی تواند مرگ را از نظر ذهنی بپذیرد و ممکن است شروع به خندیدن کند. هنگامی که واقعیت آشکار می شود، خنده به گریه تبدیل می شود. اتاق خنده در دهه 1980 چندین بیمارستان آمریکایی مفهوم اتاق خنده را معرفی کردند. بر اساس تجربیات نورمن کایزن و تحقیقات دیگر در مورد خنده توسط دکتر پچ آدامز، آنها اتاقی را اختصاص دادند و آن را پر از کتاب‌های لطیفه، فیلم‌های کمدی و نوارهای طنز کردند و کمدی ها و دلغک ها به طور منظم از آنجا دیدن می کردن.
سپس بیماران هر روز در جلسه 30 تا 60 دقیقه‌ای شرکت می‌کردند. نتایج شگفت‌انگیز بود. پیشرفت چشمگیری در سلامت بیمار و کاهش زمان بستری بودن در بیمارستان مشاهده می‌شد. به علاوه اتاقهای خنده باعث شدند که تعداد مسکنهای مورد نیاز برای بیماران کاهش یافته و برخورد با بیماران آسانتر شود. بنابراین می توانید ادعا کنید که اکنون حرفه پزشکی خنده را جدی گرفته است. آن کسی که می خندد بیشتر عمر می کند. لبخند و خنده راهی برای پیوند دادن است. رابرت پروین دریافت که خندیدن در یک موقعیت اجتماعی 30 برابر بیشتر از محیط انفرادی است. او به این نتیجه رسید که خنده ارتباط آنچنانی به لطیفه گفتن یا داستانهای خنده‌دار ندارد، بلکه بیشتر به ایجاد روابط مرتبط است. او دریافت که فقط 15% از خنده های ما مربوط به لطیفه هاست. در مطالعه پروین شرکت کنندگان وقتی که تنها بودند بیشتر از اینکه بخندند با خود صحبت می کردند. از شرکت کنندگان در هنگام تماشای یک ویدیو کلیپ طنز آمیز در 3 موقعیت مختلف فیلم برداری کردند. به تنهایی، با غریبه‌ای همجنس و با یک دوست همجنس. فقط 15% از خنده های ما مربوط به لطیفه ها است. خنده ارتباط بیشتری به پیوند و ارتباط دارد. حتی با اینکه میزان خنده‌دار بودن کلیپ های ویدیویی اهمیتی نداشت، شرکت کنندگانی که ویدیوها را به تنهایی می‌دیدند کمتر از کسانی که ویدیوها را با شخصی دیگر تماشا می‌کردند می‌خندیدند، خواه آن شخص یک دوست باشد یا یک غریبه. زمانی که صرف خندیدن میشد به طور قابل توجهی در موقعیت‌هایی که فرد تنها نبود بیشتر بود. خندیدن بیشتر در خلال تمایلات اجتماعی رخ می‌دهد. این نتایج نشان می‌دهد که هرچه تعداد افرادی که دور هم جمع می‌شوند بیشتر باشد، افراد بیشتر می‌خندند و هرچه خنده طولانی‌تر می‌شود، خنده باعث افزایش فروش می شود. کارل مکلیت، استاد بازاریابی در کالج مدیریت بازرگانی در دانشگاه سینسیناتی، دریافت که افزودن طنز به تبلیغات باعث افزایش فروش می شود. وی به این نتیجه رسید که شوخ طبعی احتمال پذیرش ادعای تبلیغ کننده را افزایش می دهد و اعتبار منبع را بیشتر می کند. بنابراین تبلیغ خنده‌داری که فردی مشهور مجری آن باشد آسانتر پذیرفته می شود. پایین ماندن گوشه های لب به طور دائمی. نقطه مقابل بالا رفتن گوشه های دهان برای نشان دادن شادی، پایین آمدن گوشه های دهان برای نشان دادن ناراحتی است. این کار توسط شخصی انجام می شود که احساس ناراحتی، ناامیدی، افسردگی، عصبانیت یا تنش می کند. متاسفانه اگر فردی در طول زندگی خود این احساسات منفی را داشته باشد، گوشه های دهان او به حالت دائمی پایین قرار می گیرد. به مرور زمان این حالت می تواند ظاهری شبیه به سگ بولداگ به فرد بدهد. مطالعات نشان می دهد که ما از افرادی که چنین حالتی دارند فاصله بیشتری می گیریم، ارتباط چشمی کمتری برقرار می کنیم و هنگامی که به سمت ما می آیند از آنها دوری می کنیم. اگر متوجه شدید که این حالت را دارید، به طور منظم لبخند بزنید. این کار نه تنها به شما کمک می کند تا به مرور زمان مانند هیولای عصبانی به نظر نرسید، بلکه احساس مثبت‌تری به شما می دهد. همچنین به شما کمک می کند تا بچه‌های کوچک را نترسانید و به عنوان گاو پیر بدخلق در نظر گرفته نشوید. توصیه‌ای برای لبخند زدن زنان.
تحقیقات ماروین هچ و ماریان لانفارنس دانشگاه بوستون نشان داده است که افراد زیردست در حضور افراد ارشد و برتر هم در موقعیت‌های دوستانه و هم غیر دوستانه بیشتر لبخند میزنند، در حالی که افراد برتر فقط در موقعیت‌های دوستانه در کنار زیردستان خود لبخند میزنند. این تحقیقات نشان می‌دهد که زنان هم در موقعیت‌های اجتماعی و هم تجاری بیشتر از مردان لبخند میزنند که باعث می‌شود در مواجهه با مردانی که لبخند نمیزنند تابع یا ضعیف به نظر برسند. برخی از افراد ادعا می کنند که زیاد لبخند زدن خانم‌ها به این دلیل است که زنان در طول تاریخ توسط مردان در نقش‌های تبعی قرار گرفتند، اما تحقیقات دیگر نشان می دهد که در 8 هفتگی نوزادان دختر بیشتر از نوزادان پسر لبخند می زنند. بنابراین احتمالاً بیشتر لبخند زدن خانم‌ها مادرزادی است و نه اکتسابی. توضیح احتمالی این است که لبخند زدن به نوعی مناسب نقش تکاملی زنان به عنوان افرادی تسکین دهنده و پرورش دهنده است. این بدان معنا نیست که یک زن نمیتواند به اندازه یک مرد مقتدر باشد، اما بیشتر لبخند زدن زنان باعث می شود که اقتدار آنها کمتر به نظر برسد. احتمالاً بیشتر لبخند زدن زنان در مغز آنها تثبیت شده است. دکتر نانسی هنلی، روانشناس اجتماعی در دانشگاه کالیفرنیا، لبخند یک زن را نشانه آرام بودن آنها توصیف کرد که اغلب برای مجذوب کردن مردی قدرتمندتر استفاده می شود. تحقیقات او نشان داد که در برخوردهای اجتماعی زنان 87% مواقع در مقابل 67% مردان لبخند میزنند و همان زنان 26% از جنس مخالف لبخند میبینند. در آزمایشی 15 عکس از زنانی که چهره‌های شاد و غمگین و بی‌حسی را نشان می‌دهند توسط 257 نفر از نظر جذابیت مورد بررسی قرار گرفت. زنانی که حالت غم‌انگیزی داشتند کمترین میزان جذابیت را داشتند. تصاویر زنانی که لبخند نمی‌زدند به عنوان نشانه از ناراحتی در نظر گرفته شد، در حالی که تصاویر مردانی که لبخند نمی‌زنند به عنوان نشانه تسلط تلقی شد. در اینجا زنان باید یاد بگیرند که در برخوردهای تجاری با مردان مسلط کمتر لبخند بزنند یا به همان میزانی که مردان لبخند میزنند لبخند بزنند و اگر مردان بخواهند بیشتر توجه زنان را جلب کنند باید در همه زمینه‌ها لبخند بیشتری بزنند. خنده عاشقانه. رابرت پورین دریافت که در ابراز علاقه بیشتر زنان میخندند و لبخند میزنند. خندیدن در این زمینه‌ها به عنوان روشی برای تعیین میزان موفقیت پیوند بین یک زوج در رابطه استفاده می شود. به زبان ساده هرچه یک مرد بیشتر بتواند زنی را بخنداند از نظر زن جذابتر خواهد بود. دلیل این امر این است که توانایی خنداندن دیگران به عنوان یک صفت غالب تلقی می شود و زنان مردان مسلط و غالب را ترجیح می دهند، در حالی که مردان زنانی تابع ترجیح می دهند. او همچنین دریافت که فردی تابع می‌خندد تا مافوق خود را آرام کند و فرد برتر زیر دستان خود را می‌خنداند، اما بدون اینکه خودش بخندد و این به عنوان راهی برای حفظ برتری خود است.
مطالعات نشان می‌دهد که زنان به مردانی که جذب آنها می‌شوند لبخند می‌زنند و مردان جذب زنانی می‌شوند که به آنها لبخند بزنند. این توضیح می‌دهد که چرا داشتن حس شوخ طبعی در بالای فهرست خصوصیات یک زن برای مردان است. وقتی زنی می‌گوید او مرد بامزه است و ما تمام شب را با هم می‌خندیدیم، معمولاً منظورش این است که او شب را با خنده می‌گذرانده و مرد او را می‌خندانده. از دیدگاه یک فرد گفتن اینکه زنی شوخ طبع است به این معنا نیست که لطیفه میگوید، بلکه به این معناست که به لطیفه ها و شوخی های مرد میخندد. از دیدگاه عمیق‌تر به نظر میرسد مردان ارزش جذابیت به خاطر شوخ طبعی را درک کردند. مردان با هم رقابت می کنند تا بهترین لطیفه ها را تعریف کنند و جایگاه خود را ارتقا دهند. بسیاری از مردان هنگامی که مرد دیگری در شوخی کردن و لطیفه گفتن برتری می یابد آزرده خاطر می شوند. به ویژه هنگامی که زنان حضور دارند و همچنین می‌خندند. از نظر مردان فردی که لطیفه میگوید علی‌رغم این واقعیت که تمام زنان را میخندانند نه تنها احمق است بلکه اصلاً بامزه نیست. نکته‌ای که مردان باید درک کنند این است که مردان شوخ طبع برای بیشتر خانم‌ها جذاب‌تر به نظر می‌رسند. خوشبختانه شما می‌توانید شوخ طبع بودن را یاد بگیرید. دیدگاه زن نسبت به مرد. تصویر سمت چپ نشان می‌دهد که دیدگاه یک زن نسبت به مردی که او را نمی‌خنداند چگونه است. تصویر سمت راست دیدگاه یک زن نسبت به مردی که او را می‌خنداند نشان می‌دهد. خلاصه وقتی به شخص دیگری لبخند میزنید تقریباً همیشه در مقابل به شما لبخند میزند و همین مسئله به دلیل قانون علت و معلول باعث احساسات مثبتی در شما و آنها می شود. مطالعات ثابت می کند که وقتی شما به طور منظم لبخند می زنید و می خندید تا جایی که به یک عادت تبدیل می شود. بیشتر ملاقات ها و برخورد ها ملایمتر می شوند. دوام بیشتری خواهند داشت. نتایج مثبت‌تری به دست خواهد آمد و به طور چشمگیری باعث بهبود روابط می شود. شواهد به طور قطعی نشان می دهد که لبخند و خنده باعث تقویت سیستم ایمنی بدن می شود. از بدن در برابر بیماری ها و امراض دفاع می کند. بدن را مداوا می کند. باعث می شود که ایده های شما بیشتر مورد قبول قرار بگیرد. آموزش بهتری انجام دهید. دوستان بیشتری جذب کنید و طول عمر را افزایش دهید. شوخ طبعی بهبود بخش است. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.